اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انسان وقتی که تنقید منه یا ناراهای بسیار انقلابی میزنه باید در میدان عمل هم همینطور باشه. وقتی که تو سلوگن انقلاب را میزنی، تحریک را میزنی، نموشه که دمانی یک اتاق پیشی گیسی گرم، پیشی چای تیار، زیر پایتون نالچه و توشک باشه و تو فریادی از انقلاب را بزنی. این معنا نداره. انقلاب وجه موشه که تو در میدان بایی. لذا زوریار ما میگریم نه سوشل میدیا که فریادهای بسیار کلان منن، لیکن هزارها میل دور از منطقه خو، از خانه اصلی خو، یعنی فریاد میزنن که باید مو انقلاب بری در منی مارشه کویچه در میدان سیاسی و اجتماعی. این خواب و خیالی از افراد است. امیدوارم که ما و شما در قول و فعل یک باشیم.